مسئله 243. توی این مسئله میگه که یک دری هست، این قطعه آبی رنگ، این در رو توی وضعیت نشون داده شده در نظر بگیرید که توی زاویه 60 درجه قرار داره. میگه توی این زاویه یک نیروی 6.75 کیلو نیوتنی داره وارد میشه و گشتاور این نیرو رو حول نقطه O میخواد پیدا بکنه. دقت کنید وقتی که اینجا یک نیروی رو توی کابل داریم، نیرو در راستای خودش قابلیت جابجا شدن داره. یعنی من میتونم نیرو رو توی نقطه A فرض کنم، میتونم نیرو رو بالا سر O فرض کنم، میتونم نیرو رو توی نقطه B فرض کنم و تفاوتی نمیکنه که کجا این نیرو رو در نظر بگیرید. نیرو در راستای خودش قابلیت جابجا شدن داره. خب من میام نیرو رو در نظر میگیرم توی این نقطه، توی نقطه B به مقدار 6.75 و توی این نقطه تجزیهش میکنم به مؤلفه‌های افقی و مؤلفه‌های عمودی. به همین خاطر من بایستی این زاویه تتا رو ابتدا پیدا بکنم. زاویه تتا این زاویه هست و برای پیدا کردن زاویه تتا من نیاز به محاسبه این دوتا بعد دارم تا بتونم این زاویه تتا رو، زاویه کابل با خط افق میسازه رو به دست بیارم. خب در نظر داشته باشید توی مثلثی که اینجا داریم میبینیم زاویه 60 درجه رو داریم و طول 6 متر، یعنی ضلع مقابل میشود 6 تا سینوس 60 درجه و ضلع مجاور میشه 6 تا کوسینوس 60 درجه یا سینوس 30 درجه که میشه 3. پس این ضلع 3 هست، ضلع مقابل هم 6 تا سینوس 30 درجه. خب حالا اگر که من طول افقی این مثلث رو بخوام، این طول افقی میشه یه 3 متر و یه 2 متر، پس طول افقی میشود 5 متر. طول عمودی رو اگر بخوام من یه 7 متر دارم، یه 6 تا سینوس 30 درجه ازش کم میکنم و یه 14 هم اینجا داریم، اون رو هم ازش کم میکنم تا مقدار اون قسمت عمودی از این مثلث بالایی به دست بیاد. یعنی قسمت عمودی میشه 7 منهای 6 تا سینوس 30 درجه، سینوس 60 درجه و منهای یه 14 هم. اگر این رو حساب بکنیم 7 منهای 6 ضرب در سینوس 60 درجه منهای با 14 هم، این مقدار میشه 1/14. پس 1/14 هم. حالا میتونم تتا رو حساب کنم. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل به ضلع مجاور و از اینجا میتونم تتا رو به صورت تانژانت معکوس 1/14 تقسیم بر 5 به دستش بیارم. مقدارش رو حساب بکنم، مقدارش میشه 15/6 درجه. خب حالا نیرو رو تجزیهش میکنم توی این نقطه B. در نقطه B نیرو رو تجزیهش میکنم. نیرو به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودی تجزیه میشه. مؤلفه افقیش میشه 6/75 کوسینوس 15.6 و مؤلفه عمودیش میشه 6/75 سینوس 15/6. خب متوجه هستید که حالا حول او میخوایم گشتاور بگیریم. نیروی افقی گشتاوری پاد ساعتگرد حول او ایجاد میکنه، نیروی عمودی گشتاوری ساعتگرد ایجاد میکنه. پس لازمه که گشتاورهای اینها از هم کم بشه. من بنویسم گشتاور حول نقطه او برابر است با، خب یه دونه 6/75 ضرب در کوسینوس 15.6 داریم که بایستی در بازوش ضرب بشه. بازوش هم میشود 7 منهای با 14. پس ضرب در 7 منهای 14 هم میشه 6.6 منهای با، چون گشتاور این یکی پاد ساعتگرد هست، منهای 6/75 ضرب در سینوس 15/6 ضرب در بازوش. بازوش رو هم میبینید مقدار این نیرو فاصلش تا نقطه او بازوش هست 2 متر، پس ضرب در 2 و اینجوری میتونیم گشتاور رو حساب کنیم. 6/75 ضرب در کوسینوس 15.6 ضرب در عدد 6.6 منهای با 6/75 ضرب در سینوس 15/6 ضرب در 2.
مقدارش می شود 39.3 کیلو نیوتن متر.